آلمانیا میگن نه. Liked das Video, kommentiert so viel wie ihr könnt. Und abonniert den Kanal, macht alles, nimmt alles auseinander, sagt, was euch am besten gefallen hat. Und ciao. آقا عصبانی نبود، خاصیت زبان آلمانی این شکلی. شما فکر می‌کنید دارم باهاتون دعوا می‌کنم. نزدیک هولوش 2-3 گرم 2 گرم طلا توش به کار رفته. اینجا دورتموند، 2 روز مونده به کریسمس، همه تو خیابون پشتی تو بازارچه کریسمس مشغول خرید کردن و آماده کردن خودشون برای سال جدید. ما اومدیم تو این سرما کجا؟ دم قلیون فروشی. ببینیم تو آلمان هم قلیونیا چه شکلی ان، چه قلیونایی میکشن، مشتریاشون کیان و 2 سیب نعنا دارن یا نه. بریم با هم دیگه نگاهی بکنیم. ما الان تو یکی از قلیون فروشی‌ها هستیم که این قبیل فروشگاه تو چند سال اخیر تو آلمان خیلی زیاد شدن. حالا احتمالاً به خاطر اینکه خارجی خیلی زیادی هم اومدن و الان ما تو یکیشون تو شهر دورتموند هستیم که صاحبش آقای از لبنان و حالا نمیدونم چند وقت اینجا داره زندگی می‌کنه من نمیدونم، ولی فروشگاهش یکی از فروشگاهایی که قابل دیدن بود و اجازه دادن که بیایم داخلش و ازش فیلم بگیریم. اینجا دقت بکنید یه عالمه قلیونای مختلف است. برای منی که قلیونی نیستم هم جذابیت داشت دیدنش. حالا اون کسایی که اهل قلیونن که دیگه به کنار خودشون. خیلی از این قلیونایی که اینجا می‌بینید ساخت چینه. اکثرا از چین میاد. شما تو سایت‌های مثل آمازون، علی بابا، علی اکسپرس و ایبی حتی شما میتونید قلیونایی رو پیدا بکنید که همشون ساخت چینن، ولی خیلی هم هستن که از کشورهای عربی، از کشورهای ترکیه، از کشورهای دور و بر اینجا وارد اینجا میکنن و میفروشن و مثل اینکه بازار خوبی داره، چون اگر بازار خوبی نداشت اینقدر تعداد قلیون فروشی‌ها زیاد نمیشد. من تو خونمون قلیون ندارم و خودم نمیکشم، ولی شماهایی که میکشید یا میشناسید برام بنویسید چه طعمایی از تنباکوهای مختلف رو میشناسید یا توی خونه‌تون دارید و میکشید. و اصلا چند تا طعم وجود داره. قدیما یه قهوه خونه من میشناختم نزدیک محلمون تو ایران که وقتی میرفتی یا جلوش رد میشدی بوی خوبی نمیومد. اون موقع فقط مثلا یه مدل تنباکو بوده، ولی الان مثلا که خیلی انواع اقسام تنباکو اومده که حتی بعضیشون از اودکولان هم خوشبوتره. اینجا رو نگاه کن، این قیمت زده فرض 79 یورو. می‌بینی؟ آره 79. نیست 790 عزیز. راست میگی؟ بیرونی 900 خورده. بی خیال. Also, das, was du hier findest, ist alles in Deutschland produziert. Das sind deutsche Produkte. MIG ist, der Name sagt schon vieles, MIG Made in Germany. Wenn wir jetzt so ungefähr die Wasserpfeifen gucken, vom Stahl, von der Produktion bis zur Herstellung, alles komplett kommt aus Deutschland. Nur das Einzige, was nicht aus Deutschland kommt, ist das Glas aus Tschechei. Wir kennen Tschechei, das Glas wie Swarovski, für die Uhren, Glashütte und alles komplett Rolex, das ist alles aus Tschechei, das Glas, die obere Glasfläche. Wenn man jetzt so guckt, hier haben wir 3 verschiedene Arten von Glas. Wir haben einmal Kristallglas. این قسمت من الان اینجا دقت کردم یه لحظه قیمت‌ها رو دیدم تعجب کردم. مثلا قلیون گذاشتن 750 یورو یا 900 یورو. بعد خودم مثلا جا خوردم برای چی اینقدر قیمت گرونه. دوست عزیزمون که فروشنده و صاحب اینجا هستن داره توضیح میده، میگه این قسمتی که دارید میبینید که قیمت‌ها خیلی بالاه، قلیونا مال آلمانه، یعنی همشون ساخت آلمانه. یه مارک MIG روش خورده، یعنی مید این جرمنی. به عنوان مثال این قلیون اینجا چوبش از لهستانه و این قسمت‌های فلزیش از آلمانه و قیمت این اگه من الان بخوام بهتون بگم 400 یورو قیمت این قلیونه، ولی کلا تمام این قسمتی قیمتش بالاه همشون ساخت آلمانن و کیفیت خیلی بالایی دارن، برای همین قیمتش خیلی بالاست. حالا اون طرف قسمتی که چینی و ترکیه هستن که حالا میریم ادامه این 3 تا مدل الان اینجا گذاشته داره اینا رو توضیح میده. ببینید اینا چی هستن. یه لایکی ما رو مهمون کنید، هایپی بزنید اونجا دوره همیم دیگه. Wenn wir jetzt gucken, das Glas, es gibt 3 Arten von Glas bei MIG. Wir haben hier ganz normal Kristallglas, böhmisches Kristallglas und Saphirglas. Saphirglas ist sehr hochwertiger. So ein Glas liegt ganz schnell bei 220 Euro, 230 Euro, kann auch sogar 300 Euro kosten. Dafür ist das hier böhmisches Kristallglas. Böhmisches Kristallglas finden wir sehr viel auf Uhren wie Rolex und Co. Und das sind Standardgläser. So, wenn wir jetzt zum Beispiel solche Wasserpfeifen gucken, die kommen zwar aus Polen, aber das Edelstahl, deutsches Edelstahl, wieder böhmisches Kristallglas, nur das Holz kommt in Polen und wird hochwertig bearbeitet. Wir haben zum Beispiel Nussbaum, wir haben Kokosnuss, Walnuss, wir haben Kirschbaum und solche Sachen, also mehrere Arten von Holz. در مورد این شیشه ها 3 مدل شیشه اینجا دارن. نورمال شیشه معمولی کریستال و یه مدلی که حالا من اسمش رو متوجه نشده دقیقاً، کریستالی که رنگ تیره‌ای داره. میگه فقط این شیشه رو اگه شما دقت بکنید 229 یورو قیمتشه. فقط یه شیشه خالیش 200 خورده قیمتشه. خب البته اینا
این یکی مقدار گرونتره. Das ist komplett. Das ist این komplett. قیمت Wir reden nur vom کلشه. Glas. قیمت کل این 355 یورو، ولی این فقط شیشه خالیش 229 یوروه. این چوب دستسازه، از پولند یا لهستان میاد و قسمت فلزیش آلمانیه و این الان ببینید کامپلت قیمتش 400 یورو. حالا جدای از اینکه یه قلیونه، مثلا یه چیز هنری و خوشگله که آدم تو خونه میتونه بذاره به عنوان قشنگی و دکور استفاده بکنه. Wenn man so guckt, zwischen dem Glas und dem Glas, hier liegen wir ungefähr bei 90, 130 und 200 und aufwärts. تفاوت این سه تا، این فقط شیشه هاشو من دارم میگم 90 یورو قیمت اینه، 130. 130 یورو قیمت اینه و 230 یورو قیمت اینه، فقط شیشه هاش. دیگه تا آخرش رو شما بخونید. MIG این یعنی مید این جرمنی، زیرش هم نوشته که میگه ما مشتریای خیلی زیادی داریم برای مارک MIG از کشورهای مختلف، حتی از امریکا ما مشتری داریم که براشون میفرستیم. چون این واقعا چیزی که با کیفیت ساخته شده و تو آلمان و مشتری بین‌المللی داره. Also viele Leute können auch hingehen, zum Beispiel wenn du sagst, ich möchte Pistazie, ich möchte Schoko rauchen, irgendwas mit Schokolade, dann musst du Wasser ganz normal reinmachen und dann minimal Milch, ne, dass das Wasser halt ein bisschen verfärbt ist. Und dann kannst du ganz normal rauchen, ein bisschen cremiger. Aber du darfst jetzt nicht hingehen, komplett Milch reinmachen, sonst schäumt es. شنیده بودم که تو قلیون چیزای مختلفی به جز آب میریزن. میگه شما نمیتونید مثلا به فرض کمپلت تو شیر بریزی، ولی مثلا مشتری میگه میخوام شیر طعم حالا اسانس شیر، چه میدونم طعم شیر داشته باشه، واسه میریزن، آب معمولی میریزن و خیلی مینیمال تا داخل شیر وارد میکنن، حالت کرمیک مثلا پیدا بکنه فلان. ما هنوز نرفتیم سراغ تاباک ها، فعلا تو قسمت قلیونا و شیشه هاشون هستیم. واقعا خوشگله. Also die MIG-Marke, die variiert sich. Die haben auch mehrere Modelle. Wir fangen an bei 350, kann sogar bis zu 8.000 Euro, 7.000 Euro hochgehen. Wir haben unter anderem auch, wenn wir hier gucken, genau das gleiche Modell wie das hier. Hier vorne. Das ist Orient. Das ist jetzt nicht geklebt. Ne? Man kann jetzt sagen, ich möchte jetzt das Glas, das Glas, das Glas, genau das gleiche wie hier. Nur die Farbe ist halt speziell Orient und hier haben wir Champagne. Somit haben wir hier 24 Grad vergoldet. Also das ist wirklich ungefähr 2 Gramm, 3 Gramm Gold. Und bei der hier auch, und da liegen wir schnell bei 1.300 Euro circa. So wie da oben liegen wir knapp bei 6.800 Euro. Nur das Glas habe ich jetzt nicht da oben, weil das nicht reinpasst. Das ist die teuerste Wasserpfeife, die es auf dem Markt gibt. 6.800. میگه این مارک MIG ما قیمت‌های مختلفی داریم، از 350 یورو به جز شیشه ها، خارج از اینکه حالا شیشه رو بخوایم حساب بکنیم، از 350 یورو قیمت شروع میشه تا نزدیک به 8,000 یورو. به عنوان مثال اینا دو مدلی هستن که قیمتشون 790 یورو. شیشه رو شما در نظر نگیرید، فقط این قسمت سر، این حالت مدل شامپاینشه، این یکی مدل اورینت. اینا هر کدوم 4 سر داره، کیفیت خیلی بالایی داره. اینا قیمت نرمالشه 790 یورو. Genau die gleiche Pfeife, nur halt mit einer anderen Farbe. ببین این مثلا دقیقاً میگه اینا همه برابرن، چون این سریا باز میشه بسته میشه این رو، همه برابرن، ولی چون فقط رنگ دیگه ای داره قیمت این 310 یوروه، قیمت این 790 یورو. و اینجا دو مدل نشون داد که حالت نزدیک هولوش 2-3 گرم 2 گرم طلا توش به کار رفته و قیمت اینا 990 یورو. این کوچیکه است، این بزرگه 1290 یورو. شیشه‌شو بازم میگم در نظر نگیرید، فقط قیمت فلزی که اینجا داره و گرونترین چیزی که الان اینجا دارن اون سری فلزی که اون بالاه، که شیشه فعلا براش پاس نبوده گذاشتن اون بالا. 6000 یورو قیمت اونه. 6000 یورو قیمت یه قسمت فلزی قلیون. باید عاشقش باشی فکر می‌کنم. اونی که اون بالا بود. Und das ist die Wasserpfeife. Davon wurden zum Beispiel nur 50 Stück hergestellt, weltweit. Und der liegt zwar bei 6.800 Euro, aber der Preis wird noch steigen. Weil je mehr ausverkauft werden, desto beliebter wird die Wasserpfeife. Und dann steigt der Preis aber ganz schnell nach oben. این مدلی که اون بالا نشونتون دادم که الان شما هم تو اینترنت دیدید، فقط 50 تا دونه ازش ساخته شده، تیتان 50 تا ساخته شده و الان قیمتش توی سایت زده 6800 یورو. ولی همینطور که هی تعدادش فروخته میشه قیمت هی میره بالاتر، چون اول گفت 6000 تاست اونجا، ولی الان تو اینترنت قیمت الانش رو نگاه کرد 6800 یورو فقط قسمت فلزیش بدون شیشه. ما امروز فقط نیومدیم یه قلیون فروشی، از شانس ما اومدیم به یک فروشگاه قلیونی که خودشون سازنده اینها هستن و کارخونهشون هم تو اسنه و تو اسن هم نزدیک دورتموند داره تولید میشه اینا و سازنده اینن، تولید کننده اینن. ما فقط سراغ یه دلالی که میفروشه نمیدیم. سریای چوبی هم دارن و من پرسیدم که آیا این سریا حالا چه فلزیش چه چوبیش توی طعم اون
قلیونی که دارن اون طرف میکشه تاثیر داره، میگه نه تو طعمش تاثیری نداره، ضمن اینکه تمام اینا داخل فلزه، یعنی حتی این سری چوبی که با چوب درختای مختلفه که اسمشون هم نوشته چوب Walnuss, Bengel. آره چوب درختای مختلف هستن، میگه که هیچ فرقی تو طعم نداره چون همشون داخلش فلزه، فقط روکشش این چوبه که به خاطر حالا مدل شما در نظر بگیرید. Hier, wir haben einen Deutschen. Was Auch sagst so. du? Also ich sage sogar, Aber viele Iraner. also wir haben, nein, erste Linie. Europäer oder eher Ausländer? Ich denke, Ausländer. sicher? Und welches Land? Erste Boah, alles. Alles, wirklich alles. Hier ist ein kunterbunter Mischmasch. Also wir haben alles. Ist wirklich so. Hier ist wirklich alles vertreten. Also wenn du so Europäer gehst, sind meistens Deutsche. Ja. Aber wenn du so guckst, boah, Türken, Syrer und Libanesen. Ja. Doch. Ja. بیشترین مشتریایی که اینجا داریم میگه هم ما از خب اروپا مشتری زیاد داریم، خب به هر حال تو آلمانیم و تو اروپا، هم از خارجی که میان اینجا چون ما تو آلمانیم خب قاعدتا از اروپایی آلمانیا خیلی بیشتر میان اینجا و اینطوری نیست که بگیم خب آلمانیا خیلی کم میان خارجی‌ها بیشتر میان، میگه از دو قشر هستن اینجا که میان، ولی توی خارجی‌ها سوریه‌یا کلا میگم عرب‌ها، عرب زبان‌ها و ترک‌ها اینا خیلی بیشتر میان، ایرانی‌ها هم میگه من مشتری خیلی زیاد دارم اونها هم زیاد میان اینجا. Aber ich kann auch hundertprozentig davon sagen, ich habe nicht nur normale Menschen auch hier. Ich habe viele Fußballer, viele Stars, viele Schauspieler, alles komplett. آقا من قدیم گفتم ورزش خطرناکه، ورزشکارا و فوتبالیستا میان اینجا برای قلیون کشیدن، نگیم آقا ورزش نکنید هممون قلیونی میشه این ببر، اصلا ما یه چالش را میندازیم قلیونی بشیم تو 30 روز، یعنی چی آقا؟ میگه همه قشرا میان اینجا، من تازه خیلی میتونم بگم ورزشکارا میان اینجا، بازیگرا میان اینجا، چرا یه ورزشکار باید قلیون بکشه؟ جوان‌ترین و پیرترین مشتری که تا الان داشتید حدوداً چند ساله بوده؟ Wie alt schätzt du die? 70. الان عکس یه خانم پیری رو داره نشون میده، میگه چقدر فکر می‌کنی سن داره؟ من گفتم 70 سال. تو اینستاگرامشون ویدیوهاشون رو میذارن و میگه من مشتریایی دارم که طرف داره مثلا میره انگلستان یا جای دیگه، وسط راهش به خاطر اینکه ویدیو رو تو اینستاگرام دیده میاد اینجا که اینجا خرید بکنه. گفتم اینا سازنده هستن، دلال نیستن، سازنده هستن و محصولاتشون قاعدتاً انحصاراً مال خودشونه. Es gibt zwei Arten von Schläuche. Wir haben einmal traditionelle Schläuche, Leder, Silikon. دو مدل شلنگ اینجا هستش، سیلیکون و چرم. Okay, wir haben Silikon oder Lederschläuche. Für die Europäer, die nehmen halt sehr viele Silikonschläuche. Warum? Weil die halt immer wieder neue Geschmäcker austauschen. برای اروپایی‌ها این شلنگای سیلیکونی بهتره به خاطر اینکه طعم رو هی عوض میخوان بکنن، یا اینکه نه نمیتونم بگم طعم، سلیقه‌شون رو هی میخوان عوض بکنن، برای همین از شلنگای سیلیکونی استفاده میکنن. Okay, während die restlichen Leute, die halt gerne Doppelapfel rauchen oder Traube Minze oder Zitrone Minze, Hauptsache eine Sorte, die nehmen halt damit einen Lederschlauch. Warum der Lederschlauch? Das Problem ist ja nur, oder nicht das Problem, das Gute daran, der Schlauch, der Lederschlauch, speichert den Aroma und somit gibt er das immer wieder stärker her. اینجا این قسمتش جالب بود، من اینو اصلاح میکنم. کسانی که طعم‌های مختلفی رو تنباکو میخوان بکشن ببخشید ترجیح میدن از شلنگای سیلیکونی استفاده بکنن و هی مرتبا تنباکوشون عوض میکنن، ولی کسانی که یه طعم خاص رو مثلا دو سیب نمیدونم لیمون نعنا یا چیزای ثابتی رو میخوان همش استفاده بکنن و نمیخوان هی تنباکو عوض بکنن، میان از شلنگای چرمی استفاده میکنن، به این دلیل که شلنگای چرمی حفظ میکنن داخل خودشون اون طعم رو و هر دفعه‌ای که اون طرف استفاده میکنه و قلیون رو استفاده میکنه این طعم هی شدیدتر میشه، یعنی هی قوی‌تر میکنن اون طعم رو وقتی که شما هی تنباکوتون عوض نکنید. یه تریک بود. Ich liebe dich auch. اینجا دقیقه بگی من اینا رو نگاه میکنم خیال میکنم اومدم تو فروشگاه ابزار فروشی، ابزارهای مختلف ولی همش مال قلیونه. Der eine liebt sowas, der andere liebt zum Beispiel sowas. Ne? Das ist immer unterschiedlich. Man kommt, jeder Mensch hat einen anderen Geschmack. اینا دارن احترام میذارن به حقوق مصرف کننده، میگه هر مصرف کننده سلیقه‌های مختلفی دارن، یه سری متال میخوان، آهنی فلزی باشه، یه سری پلاستیکی باشه، یه سری شیشه‌ای باشه و شیشه‌های مختلف با رنگ‌های مختلف. برای همین ما همه رو داریم که مشتری هر سلیقه‌ای که داشته باشه بتونه اینجا استفاده کنه. این چرا شبیه به این آلات مصرف مواد مخدر به چشم من میاد؟ ولی خب اینا دارن احترام میذارن به سلیقه مشتریاشون، اینا شیلنگاشونه اینجا نمیدونم اینا این سر قلیونه که زغال میذارن، اینا رو زغال میذارن. بله این 12 یورو 90. یه ما از متالشو داریم، فلزیشو داریم تا سفال و سرامیک و سنگیشو، حتی این سنگ واقعا که با قیمت‌های مختلف و برای سلیقه‌های مختلف دیگه هر کسی اون چیزی که واقعا دوست داره رو میتونه اینجا پیدا بکنه و بخره. یاد صنایع دستی راه شمال افتادم، اینا رو دارم میبینم. همدان، آره شمال، همدان، اینجور جا صنایع دستیشون.
میگه من لوازم یدکی اینجا زیاد دارم برای اینکه حالا ممکنه یه وقت قلیون یه قسمتش خراب بشه، یا حتی ما مشتری داریم که قلیون‌هایی رو از ایران یا مصر یا کشورهای دیگه برام میارن که ایراد پیدا کرده، برای همین ما اینجا لوازم یدکی داریم و هم موقع براشون تعمیر می‌کنیم. میگه اسم من حسنه، از سال 1991 دارم این کار رو انجام میدم. اگر شما قلیون فروشی کل آلمان رو برید ازشون بپرسید که کی شروع کردم، میگه ماکسیمم دیگه قدیمی ترینشون 10 تا 15 ساله که شروع کرده، ولی من از سال 1991 دارم اینجا کار میکنم، این کار رو دارم انجام میدم. Meine Eltern und meine Geschwister, wir haben auch in Essen unsere große Produktion und unser Großlager. Wir haben ja mehrere solche Shops in Deutschland. Und wenn du ganz Deutschland durchguckst, wir waren ja auch damals die Ersten, die damals die Szene richtig stark in Deutschland gebracht haben in den 90er Jahren. میگه من پدر مادرم هم تو اسن تو جایی که یه گروس لاگا داریم و اونجا داریم این محصولات رو میسازیم و تو تمام آلمان ما شعبه داریم و داریم این جنس ها رو میفروشیم. یعنی یه چیزی نیست که فقط همین محدود به همین یه فروشگاه اینجا یا تو دورتموند باشه، میگه تمام آلمان ما فروشگاه داریم و داریم کار میکنیم. خیلی ها 1991 تا الان میشه 35 سال آدم یه کار انجام داده و از آخر 2012 الان تو این فروشگاه هستش. از آخر 2012 تا الان تقریباً 13 سال الان تو این فروشگاه اینجا. برندی که به عنوان فروشگاه ثبت کردن شیشا باره، یعنی اسم فروشگاهشون هم شیشا باره و میگه اصلا اسم منو با این میشناسن، با این برند میشناسن. علاوه بر این که MIG از تولیداتشون رو دارن کار میکنن با کیفیت بالا، مید این جرمنی، همزمان مجوزش هم اونجا زده، اون بالا قاب کرده و اسم شیشا بار وسطشه که اونجا میتونه آدم ببیندش. اون بالاییه. خب بریم حالا سر طعم‌های مختلف تنباکو که من هیچ آشنایتی باشون ندارم. این قسمتیه که از چین، ترکیه یا کشور دیگه میاد و قاعدتاً که قیمتش خیلی پایین‌تره. به عنوان مثال این، حالا اینو کار نداریم، سر 49 یورو روش خورده، نمیدونم، نه 19. آها اوکی، اینا من فکر کردم این سر 49 تاست، این 14 و 90، این 15 یورو، این 20 یورو. البته پلاستیکن، شیشه‌ای نیستن. بیایم یه خود این مارک چینی هوکا که اینجا خورده، قیمتش رو نمیتونم روش ببینم، بیتینیش بروه نوشته که دست ندارید. این مارکای چینیه، ببینید این قیمت هم روش نداره مجددا، ولی قاعدتا اینجا اینو به فرض حزمو من نمیدونم مارک کجاست، مدلش اینجا گذاشته، قیمتش هم زده 170 یورو کامپلت کلش رو 170 یورو. اینا چیه؟ اینا هم قلیونه. ظاهرش اینطوری میگه. آره اینا هم علایالدین شیشه. اینا هم قلیونای کوچولوئه. آقا چه دنیایی داره قلیونه. جای قلیونای طرح ناصری اینجا خالیه. نه اون پیکیکیه. اینا چطوری اینجا کار میشن که میذارن لابد. اگه آشنایی داره بگید. من اینا رو تا حالا ندیدم. مصرف کننده‌های عزیز، دوستان خوشگلم، اگر اینا رو میشناسید چطوری مصرف میشه بنویسید تو کامنت ها، ما هم یاد بگیریم. قیمتش هم 40 یوروه این قلیون دم دستی. اگه از این قلیونایی که اینجا دیدید و لینکشون رو من هم لینک اینستاگرامشون رو این پایین میذارم، هم لینک فروشگاهشون رو، آنلاین شاپشون رو میذارم داخل دیسکریپشن. اگه هر کدومش رو رفتید دیدید خوشتون اومد، همون قیمتی که تو سایتشونه من براتون تهیه میکنم اینجا، براتون با پست میفرستم ایران. هر جایی که بودید براتون با پست میفرستم. اینم کوچکترین قلیونیه که من تا الان دیدم. چه در سنگینی هم داره، فلزش خیلی سنگینه. اینم یه مدل قلیونه. بذاریم تا نیافتاده. اینا هم ویپ. آره این ویپایی که مثلا میگم بعضیش مثلا قلیون صدا میده. آره اینا هم ویپ دیگه. ویپ چیز شده، متداول شده که بعضیشون هم صدا میده دیگه. دقیقاً همونه. قیمتش 4.5 یورو. حس خود قلیون میده چون همون صدا رو قلقل میکنه. میخوای یک شال امتحان کنی؟ قلیون بکشین. آره من دیدم صدا میده. الان یکی اینا رو میگیریم، باز میکنیم، امتحانش میکنیم ببینیم چیه. آیا این درسته که میگن قلیون خیلی ضرر داره؟ اینو بنویسید. بابا چقدر پول اینجا زیر میزه، چرا پول ایرانی پول ایرانی دیدم اینجا رو ببینید. یه 5000 تومانی عکس خمینی روشه. پول ایرانی اینجا هم پیدا شد. ببین قاطی همه این پولایی که زیر این میزه، یه دونه هم 5000 تومانی ایرانی ما اینجا دیدیم. احتمالاً مشتریاشون میارن میذارن. پولای ترکیه هست، پول ایران هم هست.
پول هنگ کنگ چقدر خوشگله. این چیه؟ این باید پول هندوستان باشه دیگه، زبون هندی هم نوشته. بنگلادشی، هندوستانی جاییه. اینا همشون ویپ، متاسفانه خب هیچ کدومشون صدادار نیستن. اونا نرمالشه و اونایی که یک بار میکشی و میندازی دور، یه بار مصرفه. اینا اون یه بار مصرفن که 3.5 یورو یه دونه ایشه شما بخرید. اونا الان تو انگبوت، البته اینا الان تو انگبوته که یه بسته 10 تایشو میدن 25 یورو، یک بار میکشی تموم میشه میندازی دور. ولی اون یکی یه مقدار بیشتر دوام Das, میاره. was wir hier finden, sind Geräte. Das ist zum Beispiel ein Gerät. Ja, die gibt es in verschiedenen Farben. Und das sind so Pots. Also viele Leute sind so ein bisschen, die lieben die Welt. Ja, und die sagen einfach, nee, ich möchte sowas nicht. Die kaufen sich diese Pots, da sind 2 Stück drin, schiebst du rein und dann fängst du an zu ziehen. Wenn das leer ist, wegschmeißen, das rein. Und dann hat man immer das Akkuträger in der Hand. Den schmeißt man nicht immer weg. خب من اونجا که اطلاعاتی نداشتم نمیدونستم، فکر کردم اینا رو میشه کشید و گفتم خب اینا می‌خریم میکشیم. البته میشه کشید ولی دستگاهش رو میخرن اول جداگانه و بعد اینو دیگه همیشه نگه میدارن، از این پدا میخرن و 2 تا مثلا تو اینه میتونن وقتی تموم شد بذارن تو دستگاهش، دیگه نیازی نیست مثل اون یکی‌ها بکشن و بندازن بیرون. میتونن به صورت دائمی این پدو عوض کنن و دستگاهش همیشه برای خودشون نگه دارن. So, und dann haben wir auch noch die dritte Sorte. Wir haben hier das Hauptgerät und hier haben wir Flüssigkeit. Die legt man die rein und dann immer wieder, wenn leer ist, füllt man nach. اینم یه مدل دیگه شه که خب دستگاهش هست و مثل اون قابل تعویضه ولی دیگه پد نداره. اینجا مایه است، فلوسیشکای همشون مایه با طعمای مختلفه که اینو پر میکنن و ازش استفاده میکنن. دیگه نیازی نیست دوباره اینو بندازن و یه دونه دیگه ای بگیرن. چقدر اطلاعات سیگاریمون زیاد شد. یه مدل‌های مختلفی داره، مثلا این مدل شبیه به پلی استیشنه. بریم اون جلو ببینیم. این مدل شبیه پلی استیشن شیک میذاری تو خونه، همون ویپا رو اون پدا رو میگیری داخل این میذاری و بعد شیلنگش رو وصل میکنی به اینو مثل قلیون تو خونه میکشی. دیگه نیازی به زغال و آب و اینا نداره. اینو به عنوان قلیون تو خونه، قلیون الکترونیکی میتونی استفاده بکنی. جندل خاله. 100 خورده 139 یورو شما پول اینو میدین، میخرید. البته فولیه روشه که اینطوریه، این شکلی فولیه که میکنن خیلی خوشگل و ترتمیز میشه و قشنگ پدو میگیری این تو میذاری. قلیون الکترونیکی و همزمان 2 نفر میتونن 2 تا شیلنگو بهش وصل بکنن از اینجاها، 2 نفر شروع کنن به کشیدن. اینا هم یه چیزای پاستا شبیه به خمیر دندونه داخلش، حالت کرمی مانند داخلش. مثلا مثال زد با طرف بلاوبری داره، تنباکو بلاوبری داری، بلوبری داری و دیگه حالا خسته شده از کشیدن اون، میاد از اینا میخره به فرض هر طعمی که دوست داره و قسمت خارجی اون ظرف نگه، اون چیزی که توش تنباکو رو میریزن از این مثل کرم میمونه میماله و وسطش هم بلوبریشو میریزه. وقتی که میکشه ترکیب بلوبری و این با هم دیگه میشه، یعنی خودشون میسازن. هست اینا تو ایران؟ Nicht vergessen. Abonnieren, teilen, liken und ich liebe euch alle. من خیلی شنیدم که قلیون خطرناک‌تره. میگه او پرفکت، بذار جواب بدم. Also, wenn ich dir ehrlich sein muss, ich stelle dir jetzt 2 Fragen. Und من du... اگر بخوام واقع نگرانه باشم یا آدم صادقی باشم 2 تا سوال ازت میپرسم. Okay. Meine erste Frage an dich. Was ist brennlicher? Was brennt zu schnell? Ein Schwamm, der nass ist oder ein Schwamm, der trocken ist? میگه سوال اول چه چیزی کدوم زودتر آتیش میگیره؟ یه ابری که خیسه یا یه ابری که خشکه؟ Wenn das trocken ist. Okay. Dann Schwamm, wenn trocken ist. Perfekt. Okay. Jetzt gehen wir mal zu einer Zigarette. Eine Zigarette enthält sehr viel Teer, Nikotin und trockenen Tabak, sowie ein Blatt, der umdrum gewickelt ist. Richtig? سیگار میگه داخلش 2 تا ته داریم، نیکوتین و تنباکوی خشک. توتون، همون توتون و نیکوتین. Genau. Jetzt gehen wir mal hin und erkläre ich dir, dass der Tabak von den Zigaretten ja, unbearbeitet ist. Es ist weder gewalzen noch gelöchert. و میگه که اون توتونی که داخل سیگاره هیچ کاری روش انجام نشده. Okay. Während der Tabak von Shisha, okay, gewalzen sowie gelöchert wird, wie auf eine Pizza. Warum? Und dann wird er halt trockengelegt, um halt mehr Nikotin zu verlieren. Okay? ولی تنباکویی که برای قلیون استفاده میشه روش کار انجام میشه، برای اینکه باید مدت زیادی خشک بمونه و در تمام مراحلی که داره روش کار انجام میشه نیکوتین خودش رو از دست میده. Okay. Jetzt nehmen wir mal eine Zigarette und zünden die an. Was haben wir? Eine Glut. Richtig? Ja. Es ist eine Glut. Okay? Es brennt. Also das heißt, das Trockene ist am Brennen. Richtig? میگه وقتی شما سیگار رو روشن میکنید شروع میکنه به سوختن.
یعنی شما یه آتیشی رو دارید که داره اون توتون رو، اون کاغذ اون توتون رو میسوزونه. Jetzt gehen wir mal hin und nehmen den Tabak von Shisha. Der ist ja angefeuchtet mit Aromen. Richtig? Ja. So, wenn wir den jetzt in den Kopf legen, haben wir gar keinen Feuerkontakt. حالا موقعی که ما توتون رو توی قلیون میذاریم، ما اونجا، من خیلی خلاصه عملو میگم، ما اونجا دیگه آتیشی نداریم مستقیم روی این توتون، یعنی آتیشی وجود نداره و این تقریبا میشه گفت که خیزه، نمداره. Okay. Und jetzt gehen wir hin und rauchen. Wir haben ja keinen Filter, wir haben ein Mundstück. Der Weg ist ja viel länger zu den Kopf. Okay? Wenn wir ziehen, erhitzen wir das ja nicht. Es wird ja abgekühlt mit Wasser. Und du ziehst ja am Ende in den Gaumen nur die Aroma. حالا وقتی که میخواید اون توتون، اون قلیون رو بکشید، شما یه شیلنگی دارید، یه فاصله طولانی رو داره نسبت به تنباکو. وقتی دارید میکشید یه فاصله طولانی رو این شلنگ داره طی میکنه و داره با آب خنک میشه و در آخر تو دهنتون شما اون طعم رو دارید. Okay. Jetzt gehen wir mal weiter. Okay? Jetzt gehen wir mal weiter. Wo ist der Unterschied zwischen einer Zigarette und einer Zigarre? Ich erkläre dir mal ganz kurz. Beide enthalten Nikotin. Nur unterschiedliche Stärken von Nikotin. Der Zigaretten-Nikotin ist viel unbearbeiteter. Dafür hast du viel Teer drin. Teer ist halt, das merkt man auch, wenn man zum Beispiel die Glut sieht, dann sieht man wie so, als wenn man so Zuckertropfen, ja? Dafür haben wir bei den Shisha-Tabak nur die Aromen. Wo wir erst dann nach 1,5 Stunden, Stunde, 1,5, 2 Stunden, wenn der Tabak die Molasse durch die Hitze entzogen ist, dann wird der Tabak ein bisschen braun und schwarz angebrannt und erst dann kommt der Nikotinanteil raus. میگه شما وقتی سیگار میکشید، من حالا برداشتم تونتون بگم، موقعی شما سیگار رو میکشید مستقیما دارید این نیکوتینی که داخله رو میکشید داخل بدنتون. اما موقعی که شما دارید از قلیون استفاده میکنید، اولا که مستقیم نیست، همونطوری گفتم یه فاصله طولانی و با آب خنک میشه دارید میکشید و کی نیکوتینش آزاد میشه، نیکوتین، اون تنباکویی که نیکوتین کمتری نسبت به سیگار داره، کی آزاد میشه؟ موقعی که شما مثلا به فرض یه ساعت و نیم دارید میکشید اینو، بعد کم کم این رنگش دیگه سیاه شده، اون تنباکو تازه اون موقع شروع میکنه به آزاد کردن نیکوتین خودش. ما نداریم تبلیغ سیگار کشیدن میکنیم، نه تبلیغ قلیون کشیدن میکنیم، نه تبلیغ سیگار الکترونیکی یا حرفایی که حالا پشتشون هست تو اینترنت، هم ما نمیگیم درسته نمیگیم غلطه، فقط داریم یه ویدیو میگیریم، حالا درست و غلطش ما هم نمیدونیم. Am Ende gefährlich ist alles. در آخر همه چیز خطرناک و کشنده است، آخرش هممون میمیریم. Tabak, Aufsatz, wir haben immer noch einen Spalt. Und hier oben kommt die Kohle. Früher, wir nehmen jetzt, egal, den. Tabak, Kohle. Da siehst du diese Stifte, die so. Und dann haben die immer einen Berg gemacht. Oder die haben Tabak nach oben gemacht, wie ein Eis, und dann haben die Kohle draufgelegt. Und das ist der Unterschied. این الان تفاوت دو تا سیستم قدیمی و سیستم جدید. این سیستم جدید بودش که گفت اینجا تو سیستم جدید تنباکو میاد اینجا، این قرار میگیره روش که بین تنباکو و این سطحی که زغال قرار بگیره شما حداقل یه فاصله 2-3 سانتی 3-4 سانتی رو داری، یعنی زغالت مستقیم روی تنباکو نمیاد. ولی سیستم قدیمی میتونه این شکلی باشه، تنباکو میاد و زغال مستقیم میاد روی تنباکوتون. این تفاوتشه که اینجا شما دیگه مستقیم تنباکو رو داری میسوزونی و به محض اینکه حالا اون چیزی که من فهمیدم اینه، به محض اینی که تنباکو میسوزه نیکوتینش آزاد میشه. یعنی موقعی که شما به صورت غیر مستقیم داری از قلیون استفاده از تنباکو استفاده می‌کنی مثل سیستم‌های جدیدشون، اون تنباکو خیلی دیرتر، موقعی که همونطوری گفتیم تنباکو سیاه میشه نیکوتینش آزاد میشه. ولی اینجا چون مستقیم آتیش میگیره و سیاه میشه، نیکوتین همون موقع اول شروع میکنه به آزاد شدن. اینم اطلاعات قلیونی بود که زیاد شد تو ما. طعم‌های مختلف از کیک شما بگی تا میوه‌های مختلف تا بیسکویت و آدامس، و اینا بیسکویت، دو شکلات، این طعم دو شکلاته، این طعم بیسکویته، کجاش نوشته بود؟ یه جایش نوشته این طعم بیسکویته دیگه. حالا آره این طعم بیسکویت دو شکلات، یعنی شما همه چی، هر طعمی رو شما بخوای اینجا داری. Schokolade, normal, Snickers, wirklich, Chai, Kaffee. طعم چای، طعم قهوه. Dann hast du, was soll ich dir sagen, alles, so Multifruchtsorten, Blaubeersorten, das sind die Sorten, die halt am meisten laufen. من فکر می‌کردم همیشه وقتی بیای توی فروشگاه قلیون فروشی، چون می‌دیدم این فروشگاه رو، فکر می‌کردم اگه بیام این تو خیلی بوی بدی خواهد اومد. Blumenaroma, Jasmin. گل‌های مختلف، دوباره گل یاس، گل‌های مختلف هم باز دوباره اینجا داره. آره. Wer ist hier? Khomeini. Khomeini ist man? Wallah, Bruder, Politik, ich will nicht reden. Aber ist tot. Ich mag keine Politik.
الان رسیدیم به اون قسمتی که میخوایم یه دونه تست بکنیم ببینیم که چه طعمیه. این شکل و فرمش میتونید داخلش ببینید. Du nimmst das in die Hand und machst so. Rein. Ja. Ja, nicht, einfach so. Einfach direkt sofort raus. این Saha. این طعم انگور داره. خنک شد، همه جا خنک شد، همه جا خوشمزه است. نخرید، نکشید. خوشمزه است ولی Aber riecht gut. الان پس میبینم روش هم نوشته انگور یخ، انگور سرد. الان پس میفهمم که برای چی ملت میکشن اینا رو. یکی دیگه بده. ولی شما نکشید. Du musst immer hier aufpassen. Hier ist so ein Loch. Hier. Du musst immer so halten, ist besser. Aha. Weil hier, so, damit du ziehst ja Luft rein. من چون آدم ناشی هستم نمیدونستم دستم اینجا گرفته بودم میگه یه سوراخ این زیره اومد آزاد باشه امتحانش میکنیم. حلقه‌ای بدم بیرون. چه خوشم خنک شد. آره بدنش هم یخ شد. خیلی جالب بود. یه چراغ آبی ریزم زیرش داره الان دقت کردم موقعی که آدم میکشه یه چراغ آقا اینا همه یخه، اینجا همه یخه الان. Ja, ist gut. نفس که میکشم انگار که نعنا کردم داخل حلقم، تمام اینجا الان داره خنک میشه. Medizin. یا Dauer. فکر میکنم این ویدیو خیلی جالب بود، برای من که جالب بود. امیدوارم که شما خوب حمایت بکنید، ویدیوهای قبلی ما رو ببینید. ممنون میشم اگر این ویدیو خوشتون اومده یه لایکی ما رو مهمون کنید، هایپی بزنید، اونجا دوره همیم دیگه، و این کانال رو به دوستانتون هم معرفی کنید. حتما لینک های شبکه‌های اجتماعی و فروشگاه آنلاین این فروشگاه رو من میذارم داخل دیسکریپشن. همونطوری هم که گفتم اگر هر کدومتون تو هر جایی ایران یا هر کشور دیگه هر کدوم از محصولاتشون رو خواستید، من براتون با همون قیمتی که تو سایتش پیدا میکنید میگیرم و پست میکنم براتون برسه به دستتون. Also nicht vergessen. Abonnieren, teilen, liken und ich liebe euch alle. اینم به زبان آلمانی گفت، فراموش نکنید آبونه بکنید، سابسکرایب کنید، لایک کنید و همتون رو دوست دارم. عربی هم بگیم. آخ عربی. ما تنسوا تتابعوا تعملوا لايك وتكتبوا الكومنتار حتى نعمل بعد اكثر من هيك فيديوهات. ميرسي. نعم. بیاید یه دونه آلمانیش هم بگیریم، ورژن آلمانی از لایک و سابسکرایب. Du sollst das jetzt sagen? Was denn? Liken, kommentieren und Vergesst nicht, like das Video, kommentiert so viel wie ihr könnt. abonniert den Kanal. Abonniert den Kanal, macht alles, nimmt alles auseinander, sagt, was euch am besten gefallen hat. Und ciao. آقا عصبانی نبودا، خاصیت زبان آلمانی خاصیت زبان آلمانی این شکلی. شما فکر می‌کنید دارن باهاتون دعوا میکنن اما کاملا رویشه، اصلا دعوا نداره. Wir sagen immer Dankeschön. Wir sagen immer